سلام. این داستان دخیل بستن وقیحانه بچه شاه و لومپن‌های شاه پرست به ساواک هر روز که میگذره بیشتر باعث تنفر و انزجار داخلی و بین‌المللی شده. مجاهدین که همون روز اول در 20 اردیبهشت گفتن این دفاع از شکنجه و ناخون کشیدن و اعدام و تیرباران در دیکتاتوری شاه یک اقدام مجرمانه است. کانون‌های شورشی هم با 3 نوبت عملیات به شکنجهگرها و جلادهای شاه و شیخ گفتند وعده ما در تهران. حالا بعد از اینکه ارتباطات اینترنتی یک کمی وصل شده، موج واکنش‌های هموطنانمون در داخل ایران رو هم می‌بینیم، مثل این وایس از داخل کشور که خیلی وایرال شد. آره خیلی خرط و خرط شده واقعا. زدن تو همه چی رفته، لباسای ساواک پوشیدن، تاج پادشاهی گردوندن، از اون ور کنسرت گذاشتن به اسم مثلا جاوید شاه، شاهین نجفی این کارو کرده، کلی مردم رو تلکه کردن. خب شما وقتی این کارا رو میکنید 4 نفری که جمهوری خواهم میومدن دیگه نمیان. وقتی این رفتار افراطی رو میبینن میگن فرق اینا با این ارزشی‌ها چیه؟ رونمایی از ارگان جنایتکاری به اسم ساواک در یک تظاهرات خیابانی اونقدر منزجر کننده بود که سبب شد در خیلی از تریبون‌ها جنایات ساواک یادآوری بشه و در کنار رفتار امروز شاه پرستان قرار بگیره. ساواک یک جریان بدنام شکنجهگری است که ادامه شده جمهوری اسلامی به جمهوری اسلامی داره از آموخته‌های ساواک استفاده میکنه. این دوستان عکس‌های اعدام شده مجاهدین همین الان رو در دست میگیرن میگن مرگ بر مجاهد. نمیدونم تناقض چجوری میتونه حل کنه. اینا جز حتاکی، فحاشی، ببخشید لومپنی، لاتبازی، اونم فحاشی‌های جنسی کار دیگه نکردن متاسفانه. این که شما با تیشرت‌های ساواکی که به تعداد بسیار زیادی نویسنده و شاعر و سالها شکنجه کرده، بسیاری از زندانیای سیاسی چپگرا رو کشته بوده که همون کشتن‌ها باعث شد که بعدش خمینی بخواد به قدرت برسه، چون چپ‌های درست حسابی رو همه به ساواک زد کشت. شما همون تیشرت‌ها رو تنتون می‌کنید به اسم اعدام میرید اونجا. همچنین پوشیدن تیشرت ساواک باعث شد که خیلی از زندانیانی که در زمان شاه توسط ساواک شکنجه شده بودند هم به میدان بیان و از اون شکنجه ها بگن و آثارش رو بعد از 50 سال نشون بدن. شکنجه آپولو این بود که روی یه تخت میشوندن، پا رو دراز رو اون تخت بود، اینو با کمربند چیزی بود محکم میبستن که تکون نتونه بخوره، این دست رو با یه چیزی میبستن، این دست یه چیزی بود پرس بود که این همطور فشار میداد، بعد یک کلابوغی میکردن تو سر آدم. این بار دیگه مستقیم باز بودن توی همون فلکه بود، اتاق بازجویی منوچهری بود بازجوم. یه مدت زیادی شروع کردن شلاق زدن که بینش باز میکردن، آب میریختن، بعد میگفتن راه برو، بعد که من راه میرفتم خون میمد همجور از پاهام. سوزن رو بردن شروع کردن به زیر ناخنام فرو کردن. یعنی در لحظه شما در نظر بگیرید یه پسر بچه 14-15 ساله همزمان دارن کاب میزنن، همزمان دارن حرارت میدن با هیتر برقی، همزمان دارن با شوک الکتریکی بدنش رو متشنج کردن و سوزن توی انگشتا، زیر انگشتاش فرو میکنن، زیر ناخناش. یعنی وقتی از ساواک صحبت میکنیم، اتهام من پخش اعلامیه در رابطه با انقلاب سفید شاه و ملت بود. تجمع ساواکیا حتی صدای بلاگرهای خارجی رو هم در آورد. یه بلاگر جوونی اومده بود گفته بود که اینا رفتن نماد یک ارگان جنایتکار رو تنشون کردند که سابقه شکنجه ملت رو داشته. بعد به خاطر انتشار همین کلیپ شاه پرستا حمله کردن به پیج این بنده خدا با فحش و ریپورت و اینا و اینجوری همون ماهیت ساواکیشون رو بروز دادن. This week I was targeted by a bunch of Iranian monarchists who posted explicitly on their story how to mass report me. And this comes after me calling out Iranians in Germany supporting the Savak, the Shah's shock troops that had torture prisons. And so, of course, this harassment and mass deplatforming campaign is not surprising, but it is deeply concerning because they are showing their hand for what they are. The Pahlaviists and the Iranian monarchs who want a monarchy and want a return to a guy who can't even condemn his father's shock troops in the Savak and actually celebrate them, but showing them for what they are which is a burgeoning fascist movement. And so the violence inherent in this movement is not surprising. It is actually a core piece of it.
بعد این همون ساواکیه که آلمانی‌ها خاطراتشون از وحشیگری چماقدارای ساواک در آلمان رو در یک فیلم حالا جالبه خود ساواکی‌ها توی همه کلیپ‌هاشون از اون تظاهرات میگفتند که ما این حرکت رو به فرمان شاهزاده رضا پهلوی انجام میدیم. شنبه 10 مای شهر رگنبورگ آلمان به فرمان شاهزاده رضا پهلوی. اینجا میگفتند که ما به فرمان بچه شاه اومدیم و عکس بچه شاه رو چسبونده بودن به تیشرت‌های ساواکشون. بچه شاه بعد از 17 روز، دقت کنید، بعد از 17 روز سکوت و تأخیر که دیگه فضیحت عالمگیر شد و صدای همه در اومده، یه پست گذاشته به تاریخ 27 می که بله من در اول خرداد یعنی 22 می که اینم تازه 12 روز بعد از قضیه است یه حرفی زده بودم. اینم موضع‌گیری مجاهدین بلافاصله در همون روز 20 اردیبهشت یعنی 10 می در مورد اقدام مجرمانه بچه شاه. پس خیلی روشنه که طرف میاد با 17 روز تأخیر برای اینکه خودش رو از این فشار همه جانبه در ببره یه دنده عقب میگیره که اصلا چی، کی، کجا، این قضیه از کجا آب میخوره. یک مسئله‌ای هم که اخیراً من متوجه شدم که واقعا نمیدونم از کجا آب میخوره، این داستان تیشرت‌های سیاه و یا ساواک پوشیدن یک عده است. مثلا وارد تحلیل تاریخی که آیا این تشکل درست عمل کرده، غلط عمل کرده، چی بوده چی نبوده نمیشم. فقط میتونم بگم که حداقلش یک مسئله جنجال آفرینه با توجه به اون سابقه تاریخی. چی شد؟ تو مگه نمیگفتی که به همه اقدامات بابات افتخار میکنی؟ I am proud of my heritage and my family's history and everything they've done. Look. پس الان چیز فهم شدی که قابل افتخار کردن نیست؟ یه چیزایی مثل ساواک جنجال آفرینه به دلیل اون سابقه تاریخی و بهتره که وارد تحلیل تاریخیش نشی، چون اگر هرچی همش بزنی به خاطر آپولو و ناخون کشیدن و اجاق برقی و اینا بوی فضاحتش بیشتر بیرون میزنه. الان از عملکرد کسایی که تظاهرات میکنن در شرایط مختلف، بله، با پیرن ساواک میپوشن یا لباس رزمی گارد جاویدان یا من دیدم تاج دستشو میگیرن جلو راه میرن، شما نقدی دارین یا ندارین راجع به اینو عمل کرد؟ بله مخرب اصلا خب ولی کی داره راجبش حرف میزنه؟ ما توی این کامیونیتیمون آیا امروز اینو نقد میکنیم؟ یک وای میسیم بگیم آیا این کمک میکنه امروز به ما؟ آیا امروز کمک میکنه که من اینجوری رفتار بکنم؟ و شما میای یک گروه 500 نفر 400 نفر این تیشرت رو میدی، تصویر قشنگی نمیده. چرا؟ نه به نظر من تصویر قشنگی چرا نمیده؟ حالا من میگم خدمتتون، ببین من با حتی آقای ثابتی حرف زدم و گفت این مشکوکه. خب شما داری به اپوزیسیون میگی که من میخوام همچین حکومتی دوباره راه بندازم، ساواک رو بندازم به جونت. خب این کسیه که خودش مستند ساواک رو درست کرده که جنایتکاری مثل ثابتی رو سفید سازی کنه. حتی اینم نمیتونه این تیشرت های ساواک رو گردن بگیره، چون خوب میدونه که ساواک چه هیولاکده‌ای بوده. اونقدر که برای سفید سازی بچه شاه که 17 روز دیر از خواب بیدار شده یک طنز جدید درست میکنه و میگه حتی آقای ثابتی هم گفت این مشکوکه، در حالی که توی فیلمی که روز اول پخش شد موضوع به وضوح میگفت که به فرمان شاهزاده. شهر رگنبورگ آلمان به فرمان شاهزاده رضا پهلوی. شما اگر در انگلستان تظاهراتی باشه که تیشرت MI5 و MI6 بپوشن تو خیابون راه برن، it's odd. آره ولی it's weird. It doesn't look right. یعنی ما داریم صحبت میکنیم راجع به آزادی، ما داریم راجع به قانون، راجع به همین چیز صحبت میکنیم و یه عده وقتی لباس سیکرت سرویس، سیکرت اینتلیجنس اون کشور رو بپوشن چه پیامی دارن میدن؟ ببین ما وقتی خیابون تو لندن راه میریم چه پیامی داریم میدیم؟ به خارجی وقتی اون تصویری که میدیم میگم این تیشرت های دستگاه امنیتیشو گذاشته رو لباسش. خب هیچ جا اینو نمیذارن، میگن چون در خارجی‌ها روی ساواک هنوز گیر کردن. بله. یعنی شما هنوز وقتی مقاله خارجی رو میخونی یه رفرنس میدن هنوز از شاهزاده میپرسن ساواک سیکرت. خب why wear that؟
این که خارجی‌ها هنوز به ساواک به چشم یک سازمان جنایتکار نگاه میکنند، علتش اینه که اونا تونل زمان ندارن که براشون یک فضای توهمی ایجاد کنه که وای اون موقع گل و بلبل بوده. نه، آرشیوهای خودشونو دارن، گزارشات معتبر بین‌المللی رو دارن و بعد رفتار وحشیانه شاهپرستای امروز رو دارن میبینن که همون خاطراتی که از ساواک دارن رو براشون زنده میکنه. قتل مسعود مسجودی، مخالف بچه شاه در کانادا، که این روزها همه میدونن بچه شاه به هر خس و خاشاکی متوسل میشه که خودشو از این گرداب خونین بیرون بکشه. آقا شما اصلا به خبرنگار آلمانی که یه سوال از بچه شاه پرسید رحم نکردید. بعد میگی why were that؟ Ich habe tausende Nachrichten in den Tagen danach bekommen mit übelsten Beleidigungen gegen mich, Drohungen gegen meine Person. Also mir haben Leute geschrieben, sie würden mich in Berlin auffindig machen, aber auch solche Sätze wie Tod den Linken. In Kanada wurde Anfang des Jahres der Aktivist Massoud Masjoudi getötet. Zuvor hatte er immer wieder Reza Pahlavi öffentlich kritisiert, weil dieser seiner Ansicht nach nicht demokratisch legitimiert sei. Nach dem Fund seiner Leiche nahm die kanadische Polizei 2 Anhänger Pahlavis fest. In Regensburg marschierten Mitte Mai Pahlavi-Fans, die sich in der Tradition des Savak sehen, also des Geheimdienstes unter dem letzten Schah, berüchtigt für Verfolgung, Folter und politische Repression. سرباز کردن همین جنایت‌ها و اقدامات مجرمانه چه در گذشته و چه در حال حاضر باعث آشفتگی و تنش توی خود شاهپرستا شده. تنش هم که میگم یعنی یه مدلی از به هم پریدن که جای آبادی برای همدیگه نذاشتن. یه نمونهش دعوای 2 تا از شاخهاشون بود که توی چند روز کل سامانه رو به جون هم انداخت. صحبتی با آقای کریمی شما رو کشوندن به جای دیگه و شما علنا خودتون مقابل دفتر اعلیحضرت میبینی. شما به زودی علیه اعلیحضرت هم حرفایی خواهید زد. چه بسا زدی تا الان. شما درگیر لجبازی شدی. زمانی که دیدم والاحضرت یاسمین پهلوی مطلبی نوشتن، من تصور کردم بعد از اون کامنت شما توی مسیری میرید که توافق کنید که دیگه حمله نشه، اما شما دارید میرید تو مسیری که الان من توییت شما رو دیدم که مجبور شدم این ویدیو رو بدم. یه جور انگاری لشکرکشی میخواید بکنید. این توییتایی که شما میزنید فکر میکنید خیلی قشنگه، مثلا خیلی من دارم تیکه خوب میندازم، به کی دارید میندازید؟ به خود شاه دارید میزنید. بعد یکی دیگه شون که این خیلی بهش پریده بود رم کرد و اونم توی یک ویدیو شروع کرد به حمله به این یکی. مرتضی اسماعیل پور دیروز یه ویدیویی رو ساخت علیه آقای کریمی و حمله کرد که چرا امیدوارا رو فالو داری. ببین چقدر بچه بازی، یعنی داره توهین میکنه رسما به علی کریمی که تو نمیفهمی کی رو فالو داری. من میفهمم. مرتضی اسماعیل پور کیه؟ یه آدم فرصت طلب مثل خیلی از اینایی که الان چسبیدن چند روز مثلا هم چند روز هوادار پادشاهی شدن چسبیدن به شاهزاده. من حالا گرفته جمع گرفتتش برام به علی کریمی گیر بدم چرا امیدوارا رو بچه‌تون جمع کن خودتون. حالا تا الان داره خاله زنکی میکنه 10 بار تماس گرفته با جناب علی کریمی که آقا امیدوارا رو آنفالو کن فلان کن، ولی زر زیادی بزنی تمام جزئیات خونه ترکیه رو رو میکنم. باند مقابلم بیکار ننشست و ویدیو پشت ویدیو در جواب این یکی. حالا علی آقای کریمی اومده پروژه بگیر جمهوری اسلامی ایران، ناامید نادان رو پروموت کرده و امروز ما متعجبیم که میبینیم میاد توییت های این مردک رو، استوری های این عوضی رو، واقعا عوضیه، منتشر میکنه، بازنشر میده. علی آقا هم نمیگم دیگه، میگم علی کریمی، چون یواش یواش اینجوری که داره میره اگر به این بلاهتی که هست، عین حقیقتش اینه که این بلاهت ادامه بدن، اون وقت من ورود پیدا میکنم. اون وقت بحث نقل و انتقالات مالی، بالاخره وقتی آدم جابجا میشه یه مدت تو آلمانه، بعد میخواد بره کانادا و آمریکا زندگی بکنه، بالاخره پول باید جابجا شه. اینا از یه کانالای جابجا میشه که اون کانالا همشون وصل به سپاه پاسداران هستن. از اون طرف هم یکی دیگه شون اومد وسط که برای رقیب اینطوری خط نشون بکشه. میره یه گروه واتساپی دارن، اینو تو مؤسسه هما که آقای فرخ نژاد مؤسسشه. بعد اینا هم مؤسسه هما دایره اینو داره که بعد از سقوط رژیم بیاد، یعنی صدا سیما دست ایناست. به هر کم یه سمت دادم، مالی تویی، فرهنگی تویی، نمیدونم تبلیغات تویی، آگهی‌ها دادم زیر تو، هر کی یه سمت دادن. منتظر باشید اینترنت ها داره وصل میشه.
ثبت داشته باشید، شما برید دنبال کنسرت گذاشتنتون، مفبری کردنتون، این از مردم. ولی با شماها میدونن چیکار کنن، با شاهین نجفی و خدنگاش میدونن چیکار کنن. دعوا رو راه انداختید، وایسید مردونه دعوا کنید. الانم این آخرین التیماتومه. هر ننه قمری که هستی، هر نخودی و بیخودی و الکی و چرت و پرتی که هستی، واسه خودتی، فالوور داری واسه خودتی، خدنگی واسه خودتی، لیاقتت خدنگیه، هر چی که هستی بخواید پاتونو بیشتر دراز کنید، قلم پاهاتونو میشکنید. پس اینا تو کار شکستن قلم پا هستن. از اون طرف یکی دیگه شون بچه شاه رو هم گرفت کشید وسط دعوا و بردش زیر مشت و لگد. چی علی آقای کریم شاه نجف فدای یک موی تار شاهزاده رضا پهلوی؟ بنده شخصا دارم میگم و خیلی از افراد دیگه، من برای هیچ فردی من جانم رو نمیدم. منم علی آقا ظرفیتش بالاتر از این حرفاست که به خاطر بعضی از حرفا ببره کنار، ولی واقعا آدما رو به طرف بریدن هول میدید. اما که بگو تمام وجود علی آقا فدای یک تار موی شاهزاده، بسیار حرف مزخرفیه. از این اصلا مزخرفتر از این حرف نمیشه زد. خودشو نابود کنه. ما داریم این کارو میکنیم. اصلا هم تعارف ندارم، دراز و کوتاه، آشنا و غیر آشنا، ما داریم خودمون رو نابود میکنیم. از این دست دعواها تو همه سطوح سامانه میتونید ببینید. این به اون حمله میکنه، اون میگه چرا سهم منو ندادی، من تو رو آنفالو میکنم، تو چرا منو افشا کردی. در داخل خودشونا به طور خاص این فالو آنفالو یکی از مهمترین اقدامات تنبیهی یا تشویقی در مقابل همدیگه است، ولی بعضی جاها میکشه به ریپورت کردن همدیگه. یه باند خطرناکی، همون کارهایی که خلیج خوک‌ها و سایبری‌های جمهوری اسلامی انجام میدادن دارن انجام میدن. فقط فرقش اینه که میگن ما پادشاهی خواهیم. در کنار تمام این دزدی و پخش کردن اطلاعات که تاش میرسه به جمهوری اسلامی و برای خانواده و این بچهای مبارز بد میشه، کارشون فقط حمله و توهین و فحاشی به تیم شاهزاده است. این الان 2 نفر از باندتون امروز معرفی میکنم، تو استوریم گذاشتم، پیجشون هم اینجا هست. ریپورت میکنیم، پیجشون رو میبندیم که متوقف بشن. اگه به این کار ادامه بدین تا کله گندهاتون همونجوری که گفتم معرفی میکنم، از هیچ کس هم نمیترسم. یکی از دکانهای پر رونق در سامانه شاهپرستان دکان بلاگر و اینفلوئنسره. یعنی کسانی که مثلا یک پیج اینستاگرام پر فالوور دارن که اساس تبلیغات شاهپرستان روی این افراد سواره. چند سال پیش گمان میکردم با اجماع حول آقای پهلوی میتونیم انسجامی که منجر به سازماندهی برای براندازی یا گذار بشه رو رقم بزنیم، اما تو این سالها ایشون علاوه بر این که اقدامی در این زمینه انجام ندادن، در برابر هر گونه سازماندهی هم ایستادگی کردند و صرفاً به سمت ساخت یک جریان نمایشی و پروپاگاندایی و تبلیغات دم انتخاباتی رفتن. یک نمونه از طرح‌هایی که به ایشون پیشنهاد داده شد ایجاد زیرساخت‌های هوشمند برای شبکه‌سازی بود. ایشون این طرح‌ها رو رد کردند، اما در عوضش رفتن سراغ بلاگرها و خواننده‌ها و هنرپیشه‌هایی که سابقه پروپاگاندا برای رژیم رو داشتن که حالا بیان برای تاج شاهی تبلیغ کنن. نکته مهم اینه که این اینفلوئنسرها فی سبیل الله کار نمی‌کنن که، بلکه از طرف دفتر بچه شاه مسئله مهاجرتشون رو حل میکنن یا یه حقوقی و درآمدی براشون واریز میشه، اونقدر که طرف دیگه از هر شغل دیگه‌ای بی‌نیاز میشه و با همین پست هایی که در تبلیغ بچه شاه میزنه زندگیش میچرخه. همون امیرحسین اعتمادی بابت مهاجرت به من گفت میفرستیم به اسرائیل فلان، گفتم نمیخوام. آدمای الان شدن وطن پرست که اصلا مغز من سوت میکشه. عقبه هاشون رو من میدونم، زندگی هاشون رو من میدونم، منبع درآمدشون رو من میدونم. به خدا تمام این مجیزگوها و بلاگر دوزاریا که تو اینستاگرام میبینید خیلی هاشون شغل ندارن. شغل نداره یارو، کاسبیش اینه، بیزنسش اینه. آقا این سیستم که نمیشه آقا اعتمادی همه رو بزنه کنار، همه رو بزنه فقط خودش با مجیزگوهاش و بلاگرای اینستاگرام. حالا اگر میخوای حساب کار دستت بیاد که چقدر پول به یه آدم میدن که میشه مجیزگوی بچه شاه، این فایل رو گوش کن. میگه اگر میخواید منم بشم تابع دفتر شاهزاده مثل یه سریای دیگه که هی بهم بگید چی پست کنم چی پست نکنم، بیایید بشینیم با دفتر $5000 در ماه رو قرارداد ببندیم، بعدش بسم الله. بعد حالا گوش کن، اون یکی رفیقمون زنگ زد، ما 4 تایی میگه، گو امید من الان صحبت کردم تو دفتر شاهزاده رفتیم. گفتم چی؟ گو این در مورد سنا چیزی نوشتی جایی؟ گفتم نه. گفت تو رو خدا یه جایی چیزی نوشتی؟ گفتم تو ایکس. گفت ببین ورش دار. گفتم چرا؟ گفتن چرا همچین تو ایکس زده؟ چرا اینجوری کرده؟ چرا اینجوری میکنه؟ چرا این فلان؟ گفتم کاری نکنم، همه مردم گفتم، منم گفتم تو رو خدا امید خواهش کنم ورش دار. گفتم خب نه چی گفتی ورش دار؟
کسی گفته ورشات تیم شاهزاده بسم الله بیاد بشینه حساب کتابا رو انجام بدیم، ما هم یه ماهیانه حقوقی بگیریم طبق دستور اونا دیگه، بریم جلو دیگه، هر چی اون رو دوست دارم ما بزنیم. گفت به خدا گفتم نه شب آقا شب جلسه رو بذاری. گفتم شب جلسه رو بذاری کارو جمع کنیم، اینجوری نمیشه که هر وقت مثلا کار خوب میکنیم به چه هر وقت فلان میشه آقای تو رو خدا باشه بیا ببندیم ماهی $5000 هر چی اون دوست دارم ما انجام بدیم و بسم الله دیگه بریم جلو. بعد وقتی که قرارداد $5000 رو میبندن، شما مشاهده میکنید که یه پیجی که تا دیروز ترفندهای سلامتی یا فروش اسباب بازی و حرکات ورزشی میذاشت، یه دفعه به یک شاهپرست 2 آتیشه تبدیل میشه که گویی از 7 نسل قبل کف خیابون برای اعلیحضرت به قول قالیباف چوب میزدن. آخه قالیباف به چماقداری خودش علیه مجاهدین توی اون سالها میگه چوب زدن و به زبون خودش میگه چوب میزدن. حالا این سیاست پولپاشی یک سری عوارض جانبی هم داره، از به وجود اومدن چشم و همچشمی، رقابت‌ها، حسادت‌ها، بعد زیرا به هم دیگه رو زدن که خودش رو در انواع دعواها در کل سامانه نشون میده. امیر دل نااعتمادی علی آقا کریمی زد آنفالو کرد. کسانی که اسمشون رو دوست و همرز میذاشتن زیرا به من رو پیش تیم شاهزاده و خود شاهزاده میزدن تا خودشون رو پروموت کنن. تازگی شنیدیم که یه عده هزینه هتلشون، پروازشون، هزینه فعالیتشون اونها پول میگیرن که رفتن و همه هم زیر نظر امیرحسین اعتمادی هزینه براشون کردن، کت و شلوار براشون خریدن، هزینه ایاب ذهاب بهشون میدن، هزینه فعالیت بهشون میدن، هزینه پرواز، هتل براشون میگیرن و ما جز اون افراد هم نیستیم و یک شدیم تبلیغی برای اینها به صورت مجانی. اما اینها جوابی به ما نمیدن و من در مورد خود امیرحسین اعتمادی و تیم بازیش گفتم، همین که دیروز بهش پرداختم، افراد تیمش اومدن آنفالو کردن. یه بخش از دعوا متمرکز اطرافیان بچه شاه یا گردانندگان درباره که همه شکست‌های اخیر سامانه رو به حساب تیم فعلی بچه شاه میذارن. این دعوا هم در اساس بر سر پست و مقام‌های اون سامانه خیالیه، یعنی یه رقابتی هست برای اینکه کی بیاد توی تیم دربار که بتونه سری بین سرها در بیاره. بگو مگوی بین من و سعید قاسمی نژاد صورت گرفت و در نهایت با توهین به من تموم شد و آخرین جمله‌ای که بدون رد و بدل شد این که بهش من گفتم مواظب باش که با کی و با چه زبانی صحبت می‌کنی. چند ساعت بعدش اعضای کمیته مرکزی حزب نوین تک به تک با من تماس گرفتن که حامد چه کار کردی که دفتر شاهزاده میخوان که تو دیگه دبیر نخست نباشی و کسی دیگه دبیری نخستی حزب نوین رو به عهده بگیره. مگر غیر از این است که شما دربار برای خودتون ساختید؟ شما دربار برای خودتون ساختید، خودتون رو صاحب منصب اون میدونید، انتقاد رو بر نمیتابید. شما به چه حقی میتونید در حزب نوین دخالت بکنید؟ دربار نیست؟ هر کسی که چاپلوستر بود، برای قربانگوتر بود، از شما بیشتر تعریف کرد، جایگاه رفیع‌تری داره در برابر شما. برخیاشون هم واقعیت نفوذ رژیم رو روش انگشت گذاشتن. من شاهزاده رضا پهلوی رو به هر حال ایشون در انتخاب اطرافیانش یا صاحب حرف اول بوده یا تحت تاثیر اونها قرار گرفته و اینها به ایشون تحمیل شدن. اینها رو بخشی ممکنه به عنوان نفوذی ها ازشون یاد بکنم. من از کجا بدونم که این جماعتی که الان اطراف شاهزاده جمع شدن واقعا نسخه پنهانی ندارن که این نسخه پنهان مورد تایید جمهوری اسلامی هم قرار داره. ولی اگر قرار است به عنوان رهبر دوران انتقال باشه یا آدم‌هایی مثل آقای مسقالی، مصداقی یا همچین چیزی وزیر دادگستری ایشون سر کار بیان، قطعا من هر نوع دیگری از حکومت رو به حکومت این جماعت ترجیح میدم. بعضی هم روی تناقض مواضع بچه شاه با مشاورین خودش انگشت میذارن که بالاخره کدوم حرفو باید باور کرد. چرا کنار یک پادشاه مشروطه کسانی نباید باشن که به پادشاهی مشروطه از اول معتقد بودن؟ به اینها میگن بچه‌های آیت الله. این اشخاص اینها هزینه‌شون شاهزاده میپردازه. این اشتباهات و این کارهای منافقانه‌ای که این آقایون انجام میدن، ببینید اینها رو من خیلی خوب میشناسم از نزدیک. اینها در دفتر فریدون یک سری شعارها، کسانی که قراره بکوبن، قراره کسی رو تحت حمله سیاسی قرار بدن، در نشریه فریدون که هم آقای قاسمی نژاد، آقای کیانی در اونجا حضور دارن، اینو برنامه ریزی میکنن و پاسش میدن به حزب ایران نوین. حالا حزب ایران نوین همینطور که در مونیخ یکم دیده شد، یه عده گروه‌های 2 نفره 10 نفره در تمام با اسامی‌های متفاوت، آتش نشان‌های شیر خورشیدی، نمیدونم پیشاهنگ‌های شیر خورشیدی، نمیدونم جمعیت شیر خورشید، نمیدونم چی، از این برنامه‌ها درست کردن اینها
و از طریق اونها اینا رو به این شعارها رو بازتاب میدن در بین جوامع ایرانی خارج از کشور. خب به شخص خود ایشون هم گفتن شما در مونیخ اینو میگین به کسی توهین نکنین، به گروه‌های دیگه حمله نکنین. 45 دقیقه بعد آقای قاسمی نژاد میگه مرگ بر سه مفسد، همسر شما هم اونو توییت میکنه. خب این نمیشه که. و در نهایت هم بعضیا خواهان محاکمه تیم فعلی بچه شاه شدن. دلیلش رو دیگه خودتون بشنوید. من معتقدم تمام این تیم باید محاکمه بشه به دلیل اطلاعات غلطی که به شاهزاده دادن و شاهزاده رو مجبور به موضع‌گیری‌های بر اساس اطلاعات به نظر من غلط کردن. این اطلاعات از این هیئت به ایشون داده شده. بله. پس اطلاعات غلط بوده. کدوم 50,000 نیروی ریزشی؟ کدوم 150,000 نیروی ریزشی؟ این اطلاعات غلط بوده. چگونه در یک جمع 5 نفره یک کسی میاد سس مایونز میریزه، سس گوجه فرنگی میریزه پشت ایشون؟ این که من بیایم به عنوان مشاور شاهزاده رضا پهلوی آدرس بدم به دشمن که بیا کشور این نقاطو بزن، این قابل دفاعه؟ من خود شاهزاده سوال میکنم آقا شما از این اظهارات دفاع میکنین؟ یا باید محاکمه بشه؟ شوخی هم ندارین. حالا بعد از همه این حرفا در مورد اینکه یارو خودش خوبه، اطرافیانش بدن، که یک داستان قدیمی توی شاهان ستمگر ایران زمینه، دست آخر بچه شاه هم یک ویدیو منتشر کرد و آب پاکی رو ریخت روی دست همشون و گفت این تیم به من وفاداره، منم به اونا وفادارم. البته بعد از 10 سری که مشاوراشو کنار گذاشته، ظاهرا دیگه این سری آخره و گفته دیگه همینی که هست، منم دیگه حوصله جواب دادن به تلفن‌های شما رو ندارم. راجع به تیم خودم من بهتون بگم دوستان، افرادی هستن که واقعا به من وفادار هستن و متقابلا من هم وفادار به اونها هستم، چون دو طرف است این راه. هدف مسابقه سر این که کی پست و مقام داره که نباید باشه، کی نزدیکتر یا بیشتر دور از کادر آنی من این باشه موضوع دلخوریشون. این که نشد حرف. اگه با یکی دوتا تلفن مسئله رفت میشد که تا حالا شده بود. اینا بهانه است. من واقعا وقتی ندارم از صبح تا شب بشم به یه تلفن بزنم و بخوام دلجویی بکنم یا فرض بگیم این کار بکنم دیگه، تا به حال باز درک کرده باشم. اینطور بود که حبابی که حول بچه شاه ایجاد شده بود خیلی زودتر از اونچه که فکرشو میکرد شروع کرد به محو شدن و ترکیدن. بعضیها در سکوت فاصله گرفتند و بعضیها هم با ذکر دلایل بیشمار این جدایی رو به ثبت دادند. پهلوی مدتیه که دیگه نماینده من به عنوان شهروند ایرانی نیستن. از مردم ایرانم به ویژه آزادی خواهان برای چندین سال حمایت و تلاشم برای پروموت ایشون عذرخواهی میکنن. نشست تبلیغاتی مونیخ برای من دیگه تیر خلاص بود. جایی که ثابت شد جریانی که آقایون اعتمادی و قاسمی نژاد و پهلوی ساختن به هر جایی وصل باشه به مردم وصل نیست، دنبال هر چی باشه دنبال براندازی رژیم نیست. هر چی هم میبینید فقط تبلیغات و تبل تو خالیه. دارن پولشون رو جمع میکنن. این گارد جاویدان و این حرفا هم هیچ پشتش نیست. نه سازماندهی داره، نه هماهنگی داره، نه پشتیبانی داره، نه لوجستیک داره، نه اندیشه داره، نه تفکر داره، نه استراتژی داره، نه برنامه، هیچی. فقط یک تئاتر کمدی دارکه. امروز دم از صندوق رأی میزنن، اما از همین حالا دارن تکلیف رو برای همه روشن میکنن که خروجی باید پادشاهی باشه. بله آقای از شاهزاده حمایت کردم، الان اومدم میگم آقا حمایت نمیکنم، معذرت میخوام، اشتباه کردم. ولی آقای اعتمادی، اطرافیان آقای شاهزاده سیستمی درست کردن که شما اگر که مجیزگو باشی، سجده بکنی، فقط چه میدونم شعار بدی، فقط هر چی اونا گفتن بگی چشم، همه جا جاته. چرا آخوند مهدی نصیری باید بیاد اون بالا صحبت بکنه، من ایستاده براش دست بزنم؟ آقا بین ما و اینا دریایی از خون مگه فاصله نبود؟ نه فقط آخوند، خیلیای دیگه. همین الان همین ایرج مصداقی دستیار لاجوردی که آوردن گوشتن عدالت خانه درست کردن. به خدا اینا ما رو تیربارون میکنن. دوباره ما هم باید بشینیم بگیم انقلاب ما رو دزدیدن، مصادره کردن. هرچند که در این چند ماه برخی رسانه‌ها تلاش کردند بچه شاه رو با تبلیغات چند وجهی باد کنند، اما عملکرد خود بچه شاه در همین مدت تمام آثار اون تبلیغات رو در اذهان خیلی‌ها از بین برد. از 47 سال گذشته 37 سالش اصلا رضا پهلوی تو بازی نبود. ببین این مأموریت زندگیش رو چند تا چیز بوده. یک، همسر خوبی باشه. دو، پدر خوبی باشه. میگه من این وسط چیکارم؟ من یک برندی رو به نام پهلوی به ارث بردم.
تمام چیزش در زندگی اینه دیگه، چیز دیگه نداره که. نگاه کنید این میگه آقا این برند پهلوی قیمتی داره، یه ارزشی داره. آقا من میام تو این برنامه شما همکاری میکنم، برند رو میذارم وسط، اینقدر میگیرم. این قانون اولشه که من یه برندی دارم، با این برند باید کاسبی کنم. این اولین و زندگیمو بسازم و پول داره. شرط دومی که گشته تو زندگی، عهد دومی که تو زندگی با خودش کرده اینه که $1 از این ثروتش رو خرج ایران، مردم ایران قصه نکنه. من با خیلی از نزدیکان ایشون صحبت کردم، یک مورد رو سراغ ندارن که ایشون یه چک $100 فرستاده باشه برای اینکه ایرانی‌ها مثلا امروز جشن نوروز بگیرن تو یه جایی، اینطور هم مثلا خوش باشن. برعکسش بوده، یعنی دائما دعوت میکنه آقا بیاید تو جشن نوروز فلان بشقابی $5000 بدید کنار ایشون عکس بگیرید، اینا کار ندارن. تو همین منطقه ما چند سال پیش شهبانو آورده بودن کاسه بشقابای دست دومشون رو تو این منطقه میفروختن، قاشقی که شهبانو توش غذا خورده نمیدونم چی بود فلان، این کاسه بیا ببینید. ولی این شخص نه به درد مملکت میخوره. آقای رزاقی همیشه گفتم نه به پادشاهی میرسه نه پاش به ایران میرسه. این مرد به درد ایران نمیخوره آقای رزاقی، خیلی راست میگم. یعنی هیچ کاری از این ساخته نیست. این همش آرزو داره یکی دیگه بزنه و بره پاره کنه و بدوزه و بسته بندی کنه، بعد ایشونو ببرن اونجا بذارن رو صندلی تخت طاووس. وقت بخیر و خدا نگهدار.